سلام دوستای عزیزم، حالتون چطوره؟ امیدواریم که هر جا که هستید خوب و عالی باشید. ما امروز اومدیم به مرکز تهران، اینجا خیابون جمهوری نرسیده به خیابون حافظ. ساعت تقریبا 12:30 ظهره. میخوایم با هم دیگه بریم حال هوای این منطقه خیلی شلوغ تهران رو ببینیم و راجع به این منطقه بهتون توضیح بدیم. پیشنهاد میکنم که مثل همیشه لطف کنید همراه ما باشید، ویدیو رو هم لایک کنید و شیر کنید، با دوستاتون به اشتراک بذارید. بریم با هم دیگه این منطقه رو ببینیم. این قسمت از شهر تهران همونطور که خودتون هم دارید میبینید بورس خرید و فروش موبایل و لوازم جانبی موبایل. دو تا پاساژ علاءالدین و چهارسو هم دقیقا همین منطقه است. همین جلوتر که بریم پاساژ علاءالدینه و اینجا هم موبایل های دست دو خرید و فروش میکنن و موبایل های نوع آکبند که بهتون گفتم اینجا اصلی ترین جای تهران برای خرید موبایل توی تهران. اینجایی که الان ما داریم بهش میرسیم دقیقا دست راستم میشه پاساژ چهارسو که یکی از جدیدترین و بهترین مرکز خریدهاییه که میتونید بیاین و موبایل و لوازم جانبی موبایل و کلا چیزایی که به حالا قسمت صوتی تصویری ربط داره اینجا بخرید. یک سری از برندها هم اینجا شعبه دارن مثل اپل، سامسونگ، شیائومی، هواوی و برندهای ایرانی مثل جی پلاس. حالا من قصد دارم که یه ویدیو بسازم جدید و قیمت جدید موبایل توی ایرانم بهتون بگم. حالا منتظر این ویدیو هم باشید.
اینجایی که الان ما بهش رسیدیم، این خیابون 30 تیر هستش. این خیابون رو اگه مستقیم بگیریم بریم میخوریم به استریت فود 30 تیر که قبلا چند تا ویدیو ازش ساختم که شبها اونجا کلی رستوران و غذای خیابونی میفروشن و این قسمت هم که الان ما هستیم کلی کافه خیلی خوشگل و جمع و جور هستش که اینجا اومدید میتونید بیاین از کافه های اینجا هم استفاده کنید. ما الان برگشتیم دوباره تو خیابون جمهوری و گفتیم که تا تقاطع خیابون فردوسی بریم، همون چهارراه استانبول بریم، این قسمت رو بهتون نشون بدیم. اینجا دیگه فروشگاه های کت شلوار فروشی از اینجا به بعد دیگه شروع میشه تا در ادامه میرسه به صرافی های تهران که کلی تو این قسمت از تهران میتونید صرافی ببینید که حالا جلوتر بریم بهتون نشون میدم. بری هوندا بهت بدم دیگه همین بود دیگه.
همونطور که بهتون گفتم از این طرف به بعد دیگه کلی صرافی میبینید. قیمت سکه بهار آزادی طرح امامی رو من الان نگاه کردم که بهتون بگم قیمت امروزش بود 27 میلیون و 300. اگر با دلار حدود 49,000 تومان بخوایم حساب کنیم، بخوایم یه قیمت بدیم به مخاطبای خارجیمون، میشه حدود 557 دلار تقریبا. یه هتل و یه کافه خیلی قدیمی توی تهران هست، هتل نادری و کافه نادری، خیلی معروفه، خیلی از تهرانی‌ها اینجا رو میشناسن. دقیقا رسیدیم به اینجا، از سردرش هم بهتون نشون بدم، فکر کنم تجدید خاطره بشه برای خیلیا که بتونید ببینید کافه نادری.
دوستای عزیزم خیلی ممنونم که این ویدیو رو دیدید. ما دیگه داریم میرسیم به چهارراه استانبول، خیابون فردوسی که 2 تا سفارت اینجاست، که سفارت انگلستان و سفارت آلمان هم دقیقا تو همین منطقه هستش. خیلی ممنونم که این ویدیو رو دیدید. ممنون میشم که نظرتون رو راجع به این ویدیو به ما تو قسمت کامنت ها بدید. براتونم مثل همیشه آرزوی شادی و موفقیت دارم. مواظب خودتون باشید. تا ویدیو بعدی، خداحافظ.